میشه در آرزوی بهترین ها بود. وقتی جهان با سرعتی بسیار بالا در حرکته، زمانی که تکنولوژی زندگی ما رو تغییر داده، ابزارهایی که کمک میکنن تا ایده ها خلق شن، ایده هایی که توی ذهن هر کدوم از ما وجود داره. سلام، من حسام هستم و امروز قراره که یه گوشی فوق‌العاده، یه گوشی که تازه توی دنیا عرضه شده، S21 Ultra، گلکسی S21 Ultra 5G رو با هم آنباکس بکنیم، ببینیم که محتویات جعبه چیه. خب نازکه، معلومه چیه حذف شده از توش، انتخاب هایی که سامسونگ باید انجام میده تا قیمتش رو کاهش بده. حالا بعدتر میبینیم که به نظرمون انتخابای درستی بوده یا نه. خیلی ممنونم از داریا همراه که این گوشی رو در اختیار ما قرار داده، شرکتی که گوشی رو 18 ماه گارانتی میکنه و شما میتونید این گوشی رو با قیمتی اولوش 34,500,000 تومان در زمان عرضه خریداری بکنید که خب به نظرم خیلی قیمت رقابتیه، حداقل در مقایسه با پرچمدارای شرکت دیگه، مشخصا اپل و آیفون 12 پرو مکس که خب خیلی قیمت بالاتری داره. میتونیم توی ویدیوی نقد و بررسی به این نتیجه برسیم که کدوم یکی از اونها ارزش خرید بالاتری داره و به عنوان یه پرچمدار که انواع اقسام امکانات در اون گنجونده شده انتخاب بهتریه. میپردازم به گوشی S21 و داستان خودم رو میخوام بهتون بگم و اینکه من سال 2017 گوشی S8 Plus رو خریداری کردم که پرچمدار سامسونگ بود. توی اون زمان گوشی بسیار خوبی بود که تا به امروز با من اومده. من کلا عادت ندارم که هر سال گوشی ها رو آپگرید بکنم، درسته که خیلی به تکنولوژی علاقه‌مندم ولی اون تغییر شگرفی که منتظرش بودم رو نمیدیدم توی گوشی ها. مثلا سنسور اثر انگشتی که پشت گوشی بود و خیلی سریع عمل میکرد رو آورده بودن زیر نمایشگر توی S10، توی S20 یا حتی سری نوت که خب سرعتش خیلی جالب نبود، اما به لطف پردازنده اسنپ دراگون 888 سرعتی 2 برابری رو توی سنسوری که توی این گوشی تعبیه شده داریم و فکر میکنم که خب این واقعا یه تغییر شگرفی که میشه بهش فکر کرد. یا تصور بکنید نرخ تازه سازی صفحه نمایش که به صورت داینامیک تغییر میکنه و در نهایت 120 هرتز رو به شما میده، چیزایی هستن که یه آپگرید خیلی بزرگ محسوب میشن. یا ماژورهای دوربین رو تصور بکنید که حالا بعدتر قراره بهشون بپردازیم. اینا آپگریدایی هستن که باعث میشن من خودم به گوشی S21 فکر بکنم. گلکسی S21 به عنوان گوشی بعدیم بسیار گوشی جذابی به نظر میرسه. بریم جعبه رو باز بکنیم ولی قبل از اون نگاه بکنید که جعبه شاید کوچیک‌تر شده. نمیدونم سامسونگ هم دغدغه محیط زیستی داشته یا نه، ولی خب تبدیل به ترند شده حذف کردن آداپتور از توی جعبه و همین باعث میشه که گوشی خیلی پکیجینگ کوچیک‌تری داشته باشه. شیائومی همین کار رو انجام داده اما در عوض این آپشن رو به خریدارانش داده که اگر دوست داشتن نسخه‌ای رو سفارش بدن که شارژر همراه با گوشی عرضه میشه، اما این امکان توی سامسونگ وجود نداره. در عوض استراتژی که سامسونگ اتخاذ کرده اینه که قیمت هایی که این سه تا گوشی یعنی S21 Ultra، S21 Plus و S21 معمولی باهاش عرضه شدن نسبت به پارسال $200 ارزون تر بوده و خب یه مقدار توجیه میکنه حذف شدن اون آیتم ها رو. بریم گوشی رو باز بکنیم، جعبه‌ش رو ببینیم که محتویاتش چیه. البته میدونیم محتویاتش چیه به واسطه این بسته‌بندی خیلی جمع جور داره. نکته‌ای که وجود داره اینه که کابلی که همراه با این گوشی عرضه شده تایپ سی به تایپ سیه. بنابراین اگر قرار هست که از آداپتورهای قبلیتون استفاده بکنید باید به این نکته توجه بکنید که آداپتور قبلیتون اون پورت USB تایپ A یا USB معمولی نباشه و بسیار نادر این موضوع. اکثر کسایی که از این شارژر دارن پورت USB تایپ A باید به این موضوع هم فکر بکنید که اگر قصد خریدن یه همچین گوشی، بسیار گوشی زیبایی رو داریم اینجا. سایز خیلی بزرگی هم داره.
ولی همزمان بسیار زیباست. رنگ فانتوم بلکش رو داریم اینجا که همونطور که میدونید سامسونگ انرژی زیادی گذاشته که یه رنگ جوندار در بیاره. بالا برچسبش رو باز بکنیم. مدت ها بود چنین دیزاینی رو ندیده بودم توی گوشی ها انقدر زیبا. این تیکه سنگ که کاملا ذوب شده و دیگه هیچ قطعه آزاردهنده توی اون وجود نداره که از بابت دیزاین بخواد توی ذوق بزنه. یه همچین فیلی داره. وزنش هم اون قدری سنگین نیست که بخواد اذیتتون بکنه. بالای 200 گرمه ولی خیلی آزاردهنده نیست. پورت ها رو داریم و جک سیمونیتی که حذف شده و اسلات سیم کارت که اینجا قرار داده شده به صورت دواله، ولی دیگه خبری از مموری میکرو اس دی نیست. نمیتونید مموری میکرو اس دی تو این گوشی داشته باشید. بنابراین اگر قصد خرید همچین گوشی رو دارید باید دقت بکنید اون حافظه‌ای رو انتخاب بکنید که به دردتون بخوره، خیلی زود پر نشه. با توجه به اینکه این گوشی قابلیت تصویربرداری با رزولوشن 8K رو داره، بنابراین پیشنهاد میکنم حافظه‌ای رو انتخاب بکنید که این مقدار ظرفیتش بالاتره. کامپیوتر خیلی الان 16 گیگ رم نداره، ولی خب توی این گوشی میتونید با انتخاب کردن ظرفیت 512 گیگ رم 16 گیگی رو تجربه بکنید. خب گوشی رو میذاریم کنار، برمیگردیم به جعبه ببینیم که توی جعبه چی وجود داره. یه جعبه و دیگر هیچ، دیگه خبری از اون آداپتور هم نیست. خداحافظ. آداپتور باید عادت بکنیم به این ترند، حداقل توی گوشی‌های پرچمدار مد شده این موضوع. دفترچه ها رو داریم و یک کابل USB Type C به USB Type C. کابل بسیار خوب و بلندیه. خیلی ممنونم از سامسونگ که حداقل یک کابل توی جعبه قرار دادن. احتمالاً کمک میکنه که محیط زیستمون کمتر آسیب ببینه. خب من این جعبه ها رو جمع میکنم، برگردیم به خود این شاهکاری که سامسونگ عرضه کرده ببینیم که امکاناتش چیه. اونو خیلی سریع روشن میکنم. قشنگ احساس این رو میکنید که با یه تکنولوژی خیلی روز و یه دیوایس خیلی مدرن طرفین. این حس رو حداقل به من میده بار اولی که دستم میگیرم و این تکسچر ماتی که روش هست واقعا زیبا طراحی شد. هیچ لکه‌ای روش باقی نمیمونه در مقایسه اون گوشی هایی که به صورت شیشه‌ای پشتشون ساخته میشن و اثر انگشت روشون زیاد میمونه. و این ماژول دوربین رو داریم که به شکل بسیار زیبایی ذوب شده و این پشت گوشی قرار گرفته. این حفره‌ای هم که اینجا قرار داره و یه رنگ قرمز خیلی کوچیک داره، همون سیستم اتوفوکوس لیزریه که کمک میکنه خیلی سریعتر بتونید اتوفوکوس لیزری رو داشته باشید که خب توی ورژن قبلی یعنی گوشی S20 اولترا یه مشکلاتی از بابت اتوفوکوس وجود داشت که خب توی این گوشی مرتفع شده. گوشی رو روشن میکنیم تا ببینیم که یه صفحه نمایش 6.8 اینچی رو داریم که دوربین سلفی به صورت نقطه‌ای بالا قرار گرفته و یه دوربین سلفی 48 مگاپیکسلیه که به صورت پیش‌فرض با رزولوشن 7.5 مگاپیکسل برای شما عکاسی میکنه که خب توی ستینگ میتونید اون رو تغییر بدید و با رزولوشن 48 مگاپیکسل به صورت سلفی عکاسی بکنید. خب گوشی بالا اومده و واقعا آدم نمیدونه درباره صفحه نمایش چی باید بگه. بهترین رو تصور بکنید، زیباترین رو، شفافترین رو، کلا ترینا رو بذارید کنار هم، میشه صفحه نمایش گوشی S21 اولترا که خب بروز کردن توی منوها بسیار سریع، اصلا خیلی شگفت انگیزه چنین نرخ تازه سازی که توی این گوشی وجود داره همراه شده با این صفحه نمایش بسیار شفاف و زیبا. تکنولوژی داینامیک امولد که توی این گوشی قرار داده شده و نرخ تازه سازی یا رفرش ریت رو از 10 هرتز تا 120 هرتز تغییر میده بدون اینکه بخواد رزولوشن دستخوش تغییر بشه، چون توی ورژن قبلی یعنی S20 اولترا ما میتونستیم نرخ رفرش ریت 120 هرتز رو داشته باشیم، اما توی رزولوشن فول HD یعنی وقتی QHD میکردیم دیگه اون رفرش ریت رو نداشتیم. اما توی این ورژن یعنی S21 اولترا دیگه فرقی نمیکنه، خودش به صورت اتوماتیک جاهایی که لازمه رفرش ریت رو کم میکنه و این کمک میکنه که باتری کمتری مصرف بکنه. این گوشی صحبت از باتری شد و باتری 5000 میلی آمپر ساعتی که توی این گوشی قرار داره و تا 2 روز قشنگ جواب میده. حالا توی ویدیوی نقد و بررسی میشه این ادعا رو کامل بررسی کرد، استفاده کرد و دید که آیا واقعا 2 روز رو میتونید با این گوشی داشته باشید یا نه.
وزن این گوشی به طرز شگفت‌انگیزی بالانسه و چون اینجا دوربین قرار داده شده به معنی این نیست که شما احساس سنگینی بکنید جلوی گوشی، نه، خیلی خوش دسته و یه مقدار ارتفاع بیشتری داره نسبت به آیفون، در عوض عرض کمتری داره و به نظر من این باعث میشه که خیلی گوشی خوش دست‌تر باشه. صفحه نمایش تخت چیزیه که دارن کمپانی‌ها میرن سمت اون و گوشی‌های جدید رو با صفحه نمایش تخت عرضه میکنن. S21 و S21 پلاس که کلا صفحه نمایش تخت دارن و این گوشی یعنی S21 اولترا هم نسبت به نسل قبلی خیلی کمتر خمه. خب برای این گوشی اسپیکر استریو در نظر گرفته شده به همراه 5 تا دوربین که خب دوربین اصلی با رزولوشن 108 مگاپیکسل عرضه شده نسبت به نسل قبلی ارتقا پیدا کرده که اون رو باز هم میشه توی ویدیوی نقل و بررسی یه نگاهی بهش انداخت و دید که چقدر پیشرفت کرده. دوربین بعدی دوربین اولترا واید 12 مگاپیکسلی که گویا اون هم بهتر شده نسبت به پارسال و امسال 2 تا دوربین تلفوتو داریم که هر دوتای اونها 10 مگاپیکسلن، یکی با 3 برابر زوم و اون یکی با 10 برابر زوم که خب اینا هم جالبه که چرا 2 تا دوربین توی این گوشی وجود داره، اونم میشه بررسی کرد. نکته که وجود داره اینه که شما میتونید همون 100x یا همون 100 برابر زوم رو توی این گوشی هم تجربه بکنید که خب احتمالا کیفیت خیلی بالاتری نداشته باشه که اون رو هم میشه توی ویدیوی نقد و بررسی یه نگاهی بهش انداخت. یه مورد خیلی ویژه که در مورد این گوشی وجود داره پشتیبانی اون از قلم اسپنه که میتونید استفاده بکنید روی این سری. قبلا فقط روی سری نوت میتونستید این قلم رو استفاده بکنید، اما از این گوشی به بعد یعنی S21 اولترا امکان استفاده از قلم اسپن روی این گوشی وجود داره که قابلیت‌های بلوتوث در اون دیسیبل، نمیتونید ازش استفاده بکنید و خود قلم رو دارید که البته قرار هست که بعدتر یه قلمی عرضه بشه که خب ویژگی‌های خیلی جدی تری داره و مشخصا برای این گوشی یعنی S21 اولترا سامسونگ داره ارائه میکنه اون رو. نمیدونم یه سری خبرها هست از اینکه قرار سری نوت دیسکانتینیو بشه و دیگه تولید نشه و سامسونگ انرژی و فوکوسش رو روی سری S خواهد گذاشت، ولی خب فعلا میتونید از انواع اقسام قلم هایی که وجود داره حتی از سری‌های قبلی، یعنی اگر نوت 8 و نوت 9 و نوت 10 دارید روی این گوشی حتی تبلت های سامسونگ استفاده بکنید و به نظرم خیلی اتفاق خوبیه که چنین امکانی توی گوشی‌های سری S به وجود اومده. خب باید بهتون بگم که این گوشی یعنی S21 اولترا میتونه انتخاب خیلی ها باشه، اونایی که دوست دارن بهترین پرچمدار اندروید رو داشته باشن. سامسونگ واقعا عملکرد خوبی رو داشته امسال، حداقل اون چیزایی که توی کاغذ وجود داره، پردازنده سریع که برای این گوشی در نظر گرفته، دوربین‌های بسیار جدی که میتونید به صورت حرفه‌ای عکاسی بکنید. 5G رو فراموش نکنید، اگر دوست دارید گوشیتون فیوچر پروف باشه به اصطلاح یا بعد از چند سال بتونید از امکانات بروزی که وجود داره استفاده بکنید، حتما گوشی رو تهیه بکنید که 5G رو ساپورت میکنه که خب خوشبختانه توی این گوشی هم وجود داره، شارژر وایرلسی که توی اون وجود داره و انواع اقسام امکاناتی که سامسونگ براش در نظر گرفته S21 اولترا رو تبدیل به انتخاب خیلی میکنه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و اون زنگوله کنارش رو بزنید تا به محض منتشر شدن ویدیوهای جدید اونا رو بلافاصله بتونید تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یا روند ادامه دار باشه. مرسی.